این که من مکرر عرض میکنم که این ملی گرایی اساس بدبختی مسلمین است، برای این است که این ملی گرایی ملت ایران را در مقابل سایر ملت‌های مسلمین قرار میداد و ملت عراق را در مقابل دیگران و ملت کذا را در مقابل کذا. اینها نقشه هایی است که مستعمرین کشیدند که مسلمین با هم مجتمع نباشند. در عراق حکومت عراق حکومت سابقتر از این حکومت که این بدتر از اون است. اینها طرح می‌کردند که ما می‌خوایم مجد بنی امیه را احیا کنیم در مقابل اسلام که آمده بود همه مجدها را فانی کند در مجد الله. اینها میگفتند ما مجد بنی امیه را باید احیا کنیم و این چیزی نبود که شعور اینا برسد، تلقینی بود که ابرقدرت‌ها میکردند که اسلام متفرق بشد، مسلمین با هم متفرق بشند، دشمن هم بشند. در ایران از سالهای طولانی اشخاص بی اطلاع از اساس مسائل، ولو فرض کنید بعضیشون مغرض نبودند، اینها هم هی طبل ملیت را کوبیدند، همون ملیتی که میخواست اساس اسلام را در ایران بربچیند. اسلام آمده است که همه نژادها با همند، مثل دنده های شانه میمونند، هیچ کدوم بر هیچ کدوم توافق ندارند. نه عرب بر عجم و نه عجم بر عرب و نه ترک بر هیچ یک از اینها و نه هیچ نژادی بر دیگری و نه سفید بر سیاه و نه سیاه بر سفید. هیچ کدوم بر دیگری فضیلت ندارند. فضیلت با تقواست، فضیلت با تعهد است، با تعهد به اسلام است. اینها تبلیغاتی بود است که تلقیناتی بود است که از ابرقدرت‌ها که می‌خواستند ما را بچاپند شده است و مع الاسف بعض اشخاص مسلمان صحیح هم باورشون آمد.